حتی اگه حوصله نداری هم گوش کن. داستان قشنگیه. بخشایی از کتاب برادران کارامازوف. در قرن 16 میلادی، زمانی که سلطه کلیسا به اوج خودش میرسه، مسیح دوباره ظهور میکنه تا به مردم بگه این اون چیزی نبود که من براتون میخواستم. شروع میکنه به موعظه کردن و مردم دورش جمع میشن. مفتش اعظم از راه میرسه، دستور دستگیری مسیح رو میده به جرم دروغ و مسیح دستگیر میشه. توی زندان مفتش اعظم میگه که من میدونم که تو مسیحی، من یکی که میدونم واقعا تو مسیح واقعی هستی، اما اینو بدون که با برگشتنت داری کار ما رو خراب میکنی. تو چیزایی برای مردم میخواستی که مردم اونا رو برای خودشون نمیخوان. اونا نمیخوان مثل مسیح باشن، اونا میخوان مسیحی باشن. تو برای مردم آزادی رو آوردی، اما بعد از تو مردم خودشون دو دستی آزادیشون رو تحویل ما دادن. مفتش به مسیح میگه که تو همه وسوسه های شیطان رو رد کردی، اما ما قبولش کردیم، تو هم باید قبولش میکردی. ما خدایی براشون ساختیم که خودشون دوست دارن داشته باشن.